پدرم گفتی خطا نکنی، صلح را دشتی ماجرا نکنی، با زبان و مرامی خود میبان، هیچ چیزه به خود سزا نکنی. پدرم گفت هموطن را برادرت بی شما، پست را دوستم صدا نکنی. خاک این خاک پاکی مهن را، هیچگاه بر محل جدا نکنی. پدرم گفت گر بمیری برای لقمه نان، ببرد جامعی گدا نکنی. تو خودت باش از خودت نهراز، هرچی پیش آید ریا نکنی. پدرم گفت بنده ای خوب باش ای صوفی، خویش را از خدا رها نکنی. پدرم